سلام، این یک ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصیه. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال مهرادیا. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. سلام. همون جوری که از تایتل ویدیو مشاهده کردید، من اول میخواستم اسم این قسمت رو بذارم روشی برای خواندن بهتر، ولی دیدم مربوط به یعنی ارتباطی داره به ویدیوی قبل در رابطه با هدف گذاری، هدف پیدا کردن. کتاب برای من معجزه کرده، چون هر اطلاعات جدیدی که پیدا کردم و هر الهامی گرفتم، هدفم و هر چیزی که پیدا کردم از طریق کتاب بوده. این عکس رو برای همین از عمد گذاشتم، همین کار رو میکنه باهاتون، الهام بهتون میبخشه. چرا؟ الان بهتون میگم چرا، ولی اول بهتون بگم که پس کتاب این کار رو باهاتون میکنه و فکر نکنید، نشنوید این افرادی رو که میگن کتاب بابا حوصله ندارم، این کارا رو ندارم، زمانشو ندارم، پولشو ندارم. خب این داره دلایلشو خودش میگه دیگه تو صحبتش. خب زمان نداری به خاطر اینکه مدیریت زمان بلد نیستی، یه ساعت وقتتو آزاد کنی بتونی برای پیشرفت خودت کتاب بخونی. پولشو نداری به خاطر اینکه نتونستی از طریق این به یه الهاماتی برسی که علاقت رو پیدا کنی که بری یه درآمد بهتری داشته باشی، پول داشته باشی، بتونی بخری که بتونی بخونی. تفاوت داره یه کسی که مدیر عامل مؤسس یه شرکتی که همشون هم تقریبا یکسان، عددشون یکسانه، میگن ما 60 تا کتاب تو سال میخونیم. البته بگم اینجا یه موضوع بسیار حساسی پیش میاد که ما باید بهش توجه کنیم. عنوانهای زرد، پست‌های زرد و مفهوم کمالگرایی پرفکشن. طرف میاد اینو میذاره به عنوان یک پوینت انگیزشی که شما رو کتاب خون بکنه، میزنه پدرتون رو در می، شما رو داره کمالگرا میکنه. چرا؟ چون شما پشت روتین اون فرد رو ندیدید، اون مؤسسه شرکت رو ندیدید، چه روتینی برای خودش ساخته، از چه چیزایی زده توی زندگیش که بتونه این سبک زندگی رو برای خودش درست کنه که بتونه تو سال 60 کتاب بخونه. من بهتون میگم اگر کتاب نمیخونید، یک کتاب تو سال بخونید شما، من بهتون افتخار میکنم. آدم از یک شروع میکنه میرسه 2 3 4 5 60 کتاب. ولی بهتون اینو گفتم، اینجا رو فقط تو پرانتز گفتم که از دست این انگیزشی‌ها و مطالب زرد در امان باشید. اما چه فرقی داره؟ پس به اون فرد گوش نکنید، بیاید به شخصی که موفقه توی کارش، توی زندگیش، توی اخلاقیاتش، توی لباس پوشیدنش، بیاید از اون الگو برداری کنید. وگرنه آدمایی که میان میگن آقا اینجوریه رو ول کنید، اصلا بهشون گوش نکنید. اگر میخواید تغییر کنید، اگر نمیخواید تغییر کنید که برید با همون صحبت کنید. ولی شما که دارید این ویدیو رو میبینید این شخص نیستید. خب حالا که اینو گفتم، پس کتاب هدف پیدا میشه اگر کتاب بخونید. یکی میگه من اصلا کتاب دوست ندارم، من خودم کتاب خوندن رو دوست ندارم، الان تعجب میکنید، ولی کتاب فیزیکی رو من نمیتونم بخونم به خاطر دلایل مختلف. به خاطر پولش هست، به خاطر محیط زیستش هست، به خاطر اینکه نمیتونم ازش استفاده بکنم، همه جا هست. من شاید یه جا یه ساعت وقت اضافه پیدا کنم، میخوام یه لحظه یه 50 صفحه کتاب بخونم. خب نمیتونم الان که مثلا توی مطب دکترم کتابمو با خودم ببرم که همیشه. ولی توی گوشی چیزیه که همه جا داریم. من با گوشی تونستم کتاب خون بشم و به شدت زندگیمو تغییر داد. حالا چه توی فایل‌های PDF، چه برنامه‌های فارسی که هست، کتاب راه، فیدیبو خیلی بهتر از کتاب راه اگه میخواید تستش بکنید. این که پس از این قضیه راه برای شما زیاده الان برای کتاب خوندن، رایگان میتونید پیدا بکنید. یه کسی هست میگه مهراد من اصلا کتاب خوندن دوست ندارم. میگم باشه، برای تو هم راه هست. راه حلش چیه؟ شما 2 ساعت مسیر دارید از اینجا تا محل کارتون، 2 ساعت از محل کار تا خونتون. توی ایران هم که همه ماشین شخصی دارن،
میتونن گوشیشون رو وصل کنن به ضبط، به جای اینکه به موزیک گوش بدن به یه کتاب صوتی گوش بدن. مهراد من کتاب صوتی دوست ندارم. اوکی، کتاب صوتی هم گوش نکن. اول بیا از اون عادت موزیک گوش دادنت بگذر. به شدت هم کار سختیه ها. من خودم سختی کشیدم که موزیک گوش دادن رو بذارم کنار، کتاب بخونم، ولی یه ذره که افتادم توی این مسیر دیگه اصلا نمیتونم الان برگردم. کسی رو توی خیابون میبینم هر رو تو مسیر رفت آمدش داره موزیک گوش میده، میخوام بگم آقا تو رو خدا یه چیزی گوش کن به درد زندگیت هم بخوره. موزیک هم گوش کن، موزیک رو یه جایی گوش کن، تو ورزشت گوش کن که حداقل به خاطر موزیک بری ورزش هم بکنی. ما بیایم پادکست گوش بدیم. طرف تخصص داره، رفته متخصص آورده، 1 ساعت خلاصه اینا رو واسه شما آورده توی پادکست گذاشته. زندگی بهتر، کار بهتر، استایل بهتر، فن بیان بهتر، بادی لنگویج بهتر، ایکس بهتر، وای بهتر. خب همه اینا تاپیکاش هست. توی اون مسیر بذارید گوش کنید. 1 سال بعد مثل دانشگاهست براتون. اصلا یه شخص دیگه ای میشید. این شخص دیگه میتونه پول بیشتری در بیاره، اون علاقاش، اون هدفش رو پیدا بکنه. از اینا که بگذریم، بریم حالا سراغ نحوه درست خوندن کتاب. چجوری باید کتاب بخونیم؟ 1 بار شما کتاب رو تموم میکنی، طرف 1 بار کتاب، خودم هم همین بودم و میگم طرف خودم رو دارم میگم، چون این کانال کلا تجربه شخصی منه. کتاب رو تموم میکردم، تازه اگه میتونستم تموم کنم میذاشتم گوشه کنار، من کتاب خوندم. یه جایی که بعد ازش استفاده میکردم هیچی یادم نبود، چون دفعه اولی که شما دارید کتاب میخونید ذهنتون فقط داره اینو به عنوان یه شیء بیگانه‌ای میبینه و جلوش گارد داره که اینو بیارم توی کلم، مثلا به درد من میخوره. کلا مغز با هر تغییری مخالفه. حالا ما باید با یه سری تکنیک ها و ترفنده و استراتژی ها بیایم گولش بزنیم. چیه این گول زدنه؟ حتما هایلایت کنید قسمت هایی که توی چشمتون بولتره. اون قسمت هایی که توی چشمتون بولتره و هایلایتش میکنید چی هن اونا دغدغه هاتونه، اونا صحبت کردن بدنتونه که میگه من تو این زمینه مشکل دارم، پس اینجا رو هایلایت کن. من خودم آدمی بودم که کتابا میخواستم توی کتابخونه خونم نو بزنم، تاش نمیکردم. کتاب بعد خط خطی بشه، الان کتابم خط خطیه، باید بنویسم. حالا که نوشتم از 300 صفحه کتاب 30 صفحه کتاب دارم. اول این قضیهش که برای مرورش راحت تره، همین که میدونم از کجای کتاب استفاده باید بکنم. خب میدونید که کتاب مثل رمز تقلب توی زندگی. تجربی این هایلایت هایی که میگم، این خود کتاب 300 صفحه‌ای 300 صفحه هایلایت 100 سال زندگی یک نویسنده است که اومده برای شما زمان داره میخرد. ما خب تو یه سری چیزا متفاوتیم، تو خیلی از چیزا نقاط اشتراک داریم با هم. کسی که 100 سال زندگی کرده، تجربیاتشو، اتفاقایی که واسش افتاده، درسایی که گرفته از این زندگی که با این سختیش مثل دانشگاه برای ما داره عمل میکنه، که ما نباید دوباره همون سختی ها رو بکشیم. این برای اون کسایی که میگن کتاب پیف اشکالی نداره. ما باید جامعه ای داشته باشیم که ناآگاه باشن و بتونن برای کسایی مثل شما که دارید پیشرفت میکنید و پس فردا یه کافه‌ای زدید که 10 تا کارگر میخواست، اونا بیان. خب اگه 10 تا کارگر هم برن کتاب بخونن موفق شن که سنگ رو سنگ بند نمیشه که. 10 تا مدیر دارن برام کار میکنن، نمیشه که. پس اشکالی نداره. فقط من دارم میگم بهتون که اینا چیزایی بوده که قشنگه، انرژی میده، انگیزه میده. اگر یه روزی خسته بودید که کتاب چیه، اینو یادتون باشه که اینا هایلایت های زندگی یه نفره که 100 سالش رو تو سختی بزرگ شده و الان داره به شما میگه. خب شما این 100 سال زندگی هایلایت رو خوندید، ولی آیا همش برای شما نیازه؟ نه. شما باید نسبت به زندگی خودتون بیاد کاستومایزش کنید، یعنی شخصی سازیش بکنید با هایلایت های خودتون. پس ما از اون 300 صفحه هایلایت یک نفر به 30 صفحهش نیاز داریم. حالا که اینا رو زدیم بهتره، ولی باز یادمون میره. یه روشی میگم که روش راحتیه، روشی هم نیست که فرمولای عجیب غریب بخواد که خود اون فرمول حفظ کردنه رو فردا یادمون بره چجوریه. شما هایلایت که میکنید، چون مقدارش کمه، مثلا 10 صفحه رو هایلایت میکنید، 1 صفحه کلا هایلایت میشه. فردا که میخواستید بخونید
دوباره یه مرور بکنید اون کادرا رو، بعد برید سراغ چپتر جدید. 1 روز، 1 هفته، 1 ماه، اینا ترتیباشه. خیلی هم آسون گذاشتم، 1 گذاشتم که یادآوریش سخت نباشه. که شما اون 7 روز بعد از تموم شدن یه چپتر اصلی باشه، به خاطر اینکه بعدش که اصلا رفتید اون چپتر اصلی رو مرور کردید 7 روزو که اصلا دیگه انگار دارید یه چیزی رو که میدونید و میخونید، چون 7 روز به ترتیب که اصلا مرور کردید. حالا بعد از 7 روز رسیدید به مرور میانیتون، بعدش هم مرور نهایی 1 ماه بعدش. اونجوری بهتون فشار نمیاد، هر چقدر که میرید جلو بهتر یادتون میاد. یعنی موقعی که 7 روز رو هایلایت کردید، مرور کردید، روز هفتم دیگه میدونید، چون 7 بار اینا رو دوباره مرور کردید. پس کتاب صوتی هم گفتم، پادکست هم گفتم، استفاده بکنید. استرابتون رو کم میکنه، چیزای جدید بهتون یاد میده. و اینکه حالا مربوط به این ویدیو نیست، ولی اگر بخواید یه ویدیو دیگه میسازم درباره تندخوانی که ما بتونیم تو این زمان محدود کتابای بهتری بخونیم، ولی با جذب بالاتر. تندخوانی این نیست که تند بخونیم، باید بفهمیم. دوباره تکنیک پاندورا رو داریم برای کسایی که مشکل عدم تمرکز دارن. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. کتاب بخونید، کتاب معجزه میکنه. و اینکه امیدوارم، مرسی که تا اینجا ویدیو اولا دیدید، و امیدوارم هر روز 1 قدم خودتون رو بیشتر دوست داشته باشید. و اگر این ویدیو براتون خوب بوده، برای کسایی که کتابخون نیستن ولی در پی اینن که تغییر بکنن، این ویدیو رو بفرستید، چنل رو بفرستید، شاید یکی از ویدیوها به دردشون خورد. از این ویدیو هم لالوهای بحثای فلسفی و عمیق‌تر میذارم، کاربردی‌تر باشه. خیلی ممنون، خیلی دوستتون دارم. خداحافظ. Life is good.